آقا سلام. سلام. خسته نباشی. خدا بعد نرسی کرو. شو تا حالا خانم یه مشکل پیدا که همین کمرش با شکم شگی رفته من تعطیل هم دو تا برم باش بیمارستان منم یه دو سه ساعت همین باید از آنی تو رو بهترم حالا اگه یه خواهی ناراحتی پیدا شد خواهی نکرد ماشین فلایس نبارم اختی بیمارستان یالا فاطمه خانم خوبی؟ سلام. خسته نباشی. سلامت. بیشی بلند نبو چنان خیلی درد. اتفاقی بسته؟ از ساعت 4 تا حالا کمر درد دل درد شدید آرمان. خب خانم ببرین یواش کنه اونجا اون شکل بالای مازیم ما میخواه اتیاف کنه شکل کنین شکل بیاد شکل که باید من دارم حالا معدن وسیله همه چی بردیم چرا داخل باشه؟ شاده بکن آزار تلوه بگیر شاده تیوسم بگیر بیا بیا غذا تلوه برو برزل وسیله ای آزمایشات سونوگرافی نوری درد زیاده کمرت ششم دیتنده دوش چیزی نبی دوش همین هم زیاد بود کار آتشین یا بعده چیزی گفت اتفاقی که در نظر صحبت دیگه نیست چنان خیلی درد. یکی شاده که نمیشه بره
بسم الله. تا ماشین دام بیرون واسه بیام تیت گوشی یک گوشی تامو بیا بخیم بریم اینو توقف ممنوع بنویسی رو شادره تا مالا بیا دلا باز کتاب ما داخل تا ما ماشین با بزنم بیرون موته بیمارستان بیا تمام برن داخل بیا برو داخل ملایا من 5 دقیقه صبر تا ماشین دام بیرون بیمارستان الایا
سوالی پرسی نیرو باست دامون نیرو داخل و قسمتش زنانی دیگه بسی همین فرستم بسی همین رو دنیا نمیدونم نظر چیه؟ مسا نه مصرف کو صحبت نموده این دار آمبوله میسازن؟ فقط استراحت کو چه ای کمر درد و دل درد و اینو بود فقط الو خب دم در خب باشه باشه برای او رو آمپول بزنیم مرسل باید مصرف کنی و اگر هم ده بهتره اوی که هیچ نه بهتر هم باید یه بسری اوی رعایت کنی خواهد زون نزنی خواهد سرمایه کنه گرم پوشی اصلا نمالی سیگه مشکلش خود دارم مشکل نه باید رعایت کنی باید داروی که هم هیچ تاثیر نه به نظر من دارو این در حد مسکنه آرام بخشه
سهمیل منش بی دولتی تموم بیست آزاد باید بزنی 100 تا مایان آزاد جا بشو داخل بخوری بریزو داخل باش بخوری تگوی 10 لیتری 5 لیتری سشون 5 لیتری سشون 4 لیتر 3 لیتر یه یه قیف مانند بود نه چیزی که نفت کنیمش این لولش بوریش بود داخل باک تگوی 10 لیتر گویش سرانی بود داخل داخل شو هم نی بود ریسان مخصوص آنه که این چنین داخل نوشته برگردنی نه باشه خدا واسه سرشو بون همین یارو بینی نی خوی نه خیلی ریسه بالای سر بزرشه اوه حالا قدر زندی میگه این در از باشه نه ایشو بزرگه بزرگه؟ ها بز بیارتر این شو نیره دو اون استشوی خمی داره باش بزام کارتو بی دست در نکن خیلی خوش آمدی باید باش خواهشی که همون عزیزم خیلی خوش آمدی باید باش ما بزام کارتو بی اختیار داری همون خوش آمدی اتفاق میبینی خالی دیو با هر مشتری بیا پشت سر جنسی داشته بودی بی نبره روز کشمون قدم روز کشمون بودن قدم روز حتی رو در اینه هر کدوم شخصی علیه برده که باید اصلا چندی؟ 80 من این 10 تا جارو هم بخرم این جارو هم شهریار بود یه دونه شریعت کابه داری این شریعت
سونوگرافی بگیرم منیم فردا کی مشکل سی نیازی بس حتی هر رایت رو بفکری شو اینگاری آسمون هید اولو منش اینگاری اقصال هم اول نه بارون ناره ولی اولو بی کم کم همی اولم نشونه بارون کبشی یوجد زمان بود یواش واضح یواش واضح بود میشه تا میره میره برگامه خونه هموشین کنه و داره ماشین داره شو ماشیفه داره صداتی داره در این عنوان مستکن داره ده تامه یا پول دیدی خواهیست هر شبی نه شربت این رو خطامنی تکون خیلی نیخوا قولی با فیز استراحت که تامنی خدا نکره مشکل پیش نیست اصلا زور بزنه هلا ما هم خونی غذای درستی کنیم یه غذای حاضری خیلیم تامنی چی
خیلی برسه من بله اینو شمی هر خوستی داره خود نپیام کنمش میدونی سرعتی بشه میکنم چی بگم واسه ای خدا شکر الان یه چی ده الان بیمارستان میگذاشی سونوگرافی نهاری دکتر باز دکتر نه سونوگرافی داره که امروز تعطیل کرد دکترش رفت مرخصی خب الان ما تا فردا خدا نکنه ماشین سی کسی پیش بیاد این اصلا زبابون سی کسی دکتر متخصص زنان هم اصلا به کل نی که ما مستقیم رفتیم اون لاغر آزاد رسیم سونوگرافی کل بازار تعطیل تا فردا ان شاء الله به نصیب استراحت که تامنیم گوشه هم هست کنم یه خوره یه جوزیل بردم تا یه خوره گرد این آدم دراز میشه داد رو بمی دراز میشه داد رو بمی دراز میشه اشتانی این در رسیه نباید زیاد Here. برو بالا یعنی مستقل چیکنی دست دیتا نکن چی کردی؟ این آناری
موش کورش کاش من ایتسلی زوسته ورده چیزی نک مخرج کی نازم زمین نابوده کنیم هزیابی بهتری یا نه چطوری؟ ها بهتر نبین؟ آه واسه دوستم گمراه دری درخت لیمون بخرم بیام درش کمتر نبین؟ ها؟ آه حالا شان تمام که سالین دو الان تعطیل تا صبح این متخصص زنان رو نمیگه چی زیاد زور و پلیس ماده تا اونی چی یا بیام بخیر میگه بخیر یا بیام بخیر نه آره دیگه خطا یه خود تحول که نگران نبود به هر حال تا اونی چی زور مزه زور نباشه خب آیا چی کنه غذا چند بر غذای سبن استفاده نباشه خیلی بس یه دونه میشه برنامه هر وقت خواستی تا باید از صداتون نمیشید امروز تعطیل تا فردا برم چی بیمارستانی هم هر چه کار شخصی خوشه پیچی کنم سونوگرافی با دکتر بالای سرش نمونه چی مریض بعدها با این شرایط پوست بشه بخیر خوبه گرم میکنه نه بو هم نیه خیلی دیشه میره بالا خیلی بهتره بیو نمونه چی فعلا چطور من قبلا از او حامله همینطوری بود مثل بارباری قبلی همینطوری بود مثل ما چی رسن و بینیاد نه اون شرایط قبلی که تو گفتی صحبت هم همین شرایطی داشتی یا چطوری بی؟ همینطوری وقتی هم مثل ما اینطوری سختی حالا با برنز تی دکتر منم حالا وضعیتی چطوری باید صبح برم پیش این نگران نبود هیچ اصلا ناراحت نکن اصلا تمی اصلا نگران نمیسن فکر کمی برنامه ده هر روز نمیسن ناراحتی مال پیش گذشته حالا هم
پناه خواهش خدا خواستمون اگر انشالله که ما تلاش کنه که اگر هم دکتر بازم نبودین چی هیچ نگران نبود ناراحت نبود فکر یکی نیست نه فکر و عصبی چه میشن آمن نابودی که هر حال پناه بخواه هر چه خدا خواست اون دکتر هیچ که ناراحت سیغتش هیچ همینطوری بود. هیچ نگران نبود هر حال اگر سالیم بی خود چی بهتر اگر هم مشکل چی پیدا باز هم هر چه خدا خواست همون حالات نگران نبود حالات ایسان خطر نابودی که عصبی بود ایسان همه ناراحتی پیش ایسان هیچ از نظر ما هیچ مشکلی نیست به هر حال باید زندگی همش به هر حال زندگی که نیست مثلا تو بخوای ناراحت بوی ما تلاش کنه کنیم بریم دکتر هر چی دکتر گو یه دکتر هی دکتر عوضی کنیم هر حال یه نتیجه آخرش به دست بیاریم میتونه هم نی ما تلاش کنه کنیم زحمت کشیم تا ما چی هیچ نگران نبود اما بعد شانسی که امروز دکتر نبیه لا اگه دکتر بید چه بهتر تا همین چی تا شدن فردا زیادیم دکتر هم به طبیعت شخصی بازن هم بازن و این همون دکتر خوب نماره دکتر خوب نیست که مثلا قشنگ تشخیص نه همه 100 تا مریض با هم در درد مترازی نمیشه مریضی که سر مثلا مشکل مریض نه راهنمایی کنه این نوسای پیچه دیگه اصلا یورافی بوده هیچ در توضیح یابی نکنه که مشکل اصلی سن نه خب مشکل دارم همیشه همینطوری بود اما هیچ نگران نبود بازم خیلی نگران نبود اما همه یه دکتر نبیرین دکتر عوضی کنیم یه دکتر ده دوتای ده 4-5 تا دکتر عوضی کنیم یه هم نبود به هر حال به این نتیجه رسیم آقا نیتری حالا زندگیمون خراب کنیم مثل نگرانی بخرام از زندگی شقه بیفته هر حال توکل بر خدا هی نگرانی نباش نگران نباش هر حال به این نتیجه رسیم نه تو مواظب خود ویسه خطر گرم پوشید نه زور سیم از هم تا بخوام این کارا انجام امروز تا حالا ما سکار میرم حالا تا صبح من زنگ می ساوی نوری زنگم با ما یه مشکل سی پیش اومد نیا انا ما یه درست گوتوری نه یکی زایگیزی نکنم فردا هم میرم سر کار امروز هم تعطیلی می تا فردا هم بهش گفتم یه زایگیزی کنه یه نبره تا این دکتر میگه قرص استفاده کردیم ما داروش خریدیم میام سید زندگی در همینه به هر حال یکی بینی بیطور یکی هر راه سرنوشتی داره ما هم به هر حال باید تلاش کنیم به هر حال این نتیجه رسیم اینو بریزم بیرون بیا ساعت دیگه بویا باد چای داری کنی با کنی بری مکتر داری کنی بویا باد ما بسیم تاکی بشده
شوی خیلی درست نموسید ها شوی درست نکنم تا ما یه لباس رو عوض کنم بیام لباس رو عوض کنم بیام لباس رو همون عوض کنم بیام اون نفت داری یا نه؟ نه میونه اون نفت دارم کنمونش نه کمی تا شوید انتقال بگیرم کنم نفت کنم بیار کنمونش نفت دارم کنمونش نفت نیمه شو هم تا تیمو بینیه کنم نفت دارم کنمونش بشتن نفت یام جام میام دیدن سرش کنم
باید چیزی بسونیم یا از این 4 لیتریه 4-5 مخصوصه اون صبح یاد بود تا چی بسون بریم امروز ناز دارم من در راحت از تیم با کم برو برد اما تش آشغال داره یه نیمرو راست کنم بخیر فعلا یه غذا است بشی تو مثلا نیمرو راست کنم حالا وقت خیلی رو تسیز نخردی؟ یو؟ اشتباه نی خب خیلی خیلی نجران نبون پس خدا ناراحت مکن ناراحت مکن نیست هم یه شاید هیچ نجران نه به هر حال هر انسانی 8 میلیارد آدم کره زمین به هر حال یکی مشکلی داره هر که یه مشکلی دردی گرفته بالاخره خب با مشکلات کنار بیایی خواسته نیمون هیچ نجران نه
Yours no? نه. مثلا حتما نه. اینا هم بخواه یه برنجی من. شونه تا اصولی بخیرم. این ساس هم تا الان نونه خردی؟ هم خطا بین ریحان از یکی و همین سنا چیزی درست نی. برای پرتقال Oglądam gdzieś. بخواه نون بخواه نون تمروز بخواه نون بخواه خدا نخواد بگیری بی خدا ناران مک تمام چی بودن انشالله صبحم توی دویدو به هر حال نون چی بود به هر حال دیگه هم شانس بخواه هم؟ دوستان پرسد چه سابقه ای برنامه دوری گوشی گفت یا نه؟ گفتم خب هیچ هر آب لبزه هر قرص مصرف کن باقی که متخصص بود در اصل دارم مثلا این دارم کاری انجام دکتر نیستی شیخه دامنم بیارسن من هر شیخه اشتادویی شیخه؟ هیچ کبابی، مرغ، گوشتی، برنج چی هست؟ نه که غذای سفت نباید بخری غذایش به چیستا به چی باید درو بخری تا اونه چی وقت اصلا خدا ناراحت مکن اصلا هی تا هر رو ناراحتی کنی خیلی مالم ناراحتی کنی خیلی زندگی تلخی بیسته ارزش نداره همه هم از کار شغلش از همه این رو راستون علیکی دومانی رو بخونم انشاءالله فردا شاد هدیم انشاءالله شاد اما کل برای خدا درست شد